سلام، امروز قراره یه پرواز دیگه از فرودگاه امام خمینی به مقصد استانبول در خدمتتون باشیم و همینطور که به انجام پروازهای روزانه و روتینمون و وظایفمون میپردازیم میخوام یه سری ویدیو براتون تهیه بکنم از اون دسته ویدیوهای افگیکی که همیشه براتون تهیه میکنم. رمپ فرودگاه استانبول هستیم در حال حاضر و همینطور که میبینید هواپیمای بوینگ 787 دریم لاینر در حال تاکسی کردن هستش. این هواپیما متعلق به شرکت هواپیمایی ترکیش هستش و مین هاب اصلی شرکت هواپیمایی ترکیش تو همین فرودگاه جدید استانبول هستش. فرودگاه زیادی توی استانبول وجود دارن، یعنی در واقع 3 تا فرودگاه توی استانبول وجود دارن، یکی سبیها هستش، یکی آتاتورک هستش و اینم نیو استانبول ایرپورت. همینطور که دارید میبینید بوینگ 787 دریم لاینر شرکت هواپیمایی ترکیش در حال تاکسی کردن هستش. واقعا هواپیمای بروز و فوق‌العاده‌ای هستش. در مقابل هواپیمای بین‌المللی پاکستان یا PIA به عنوان بزرگترین و قدیمی‌ترین ایرلاین ملی پاکستان از سال 1955 آغاز به کار کرده و با شعار Great People to Fly With همواره تلاش کرده تا ترکیبی از مهمان نوازی شرقی و استانداردهای جهانی رو به مسافران خودش ارائه بده. پیا پروازهای به 10 مقصد داخلی و بین‌المللی تو آسیا، اروپا و خاورمیانه انجام میده و با ناوگانی متشکل از هواپیمای مدرن نقش مهمی در اتصال پاکستان به جهان ایفا میکنه. این ایرلاین با بیش از 6 دهه تجربه نه تنها نمادی از صنعت هوانوردی پاکستانه بلکه پلی برای پیوند فرهنگ‌ها، تجارت و گردشگری نیز به شمار میره. ترکیش ایرلاینز با اضافه کردن ایرباس‌های مدرن A350 به ناوگان خودش تجربه متفاوت از پرواز رو برای مسافرها فراهم کرده. این هواپیما با طراحی پیشرفته، کابین وسیع و سیستم‌های سرگرمی روز دنیا راحتی و آرامش رو تو سفرهای طولانی تضمین میکنه. A350 با بهره‌گیری از تکنولوژی‌های نوین و مصرف سوخت بهینه یکی از دوستدارترین هواپیماها برای محیط زیست به شمار میره. تو پرواز با ترکی شما تنها جابجا نمیشید بلکه با استانداردهای جهانی مهمان نوازی سفری لوکس، امن و به یاد موندنی رو تجربه میکنید. ایرباس A350 نماد نوسازی ناوگان و تعهد ترکیش ایرلاینز با آینده هوانوردیه. فرودگاه استانبول معروف به IGA این روزها خبرساز شده که تازه ترین گزارش‌ها نشون میده این فرودگاه پس از سالها سرمایه‌گذاری و توسعه رتبه اول در اتصال جهانی رو بین فرودگاه‌های اروپا به دست آورده. منبع ایرو تایم تو همین حال طرح توسعه و افزایش ظرفیت نیز ادامه داره. انتظار میره با اتمام فاز دوم پروژه تا پایان سال 2025 ظرفیت مسافری این فرودگاه به 120 میلیون نفر در سال برسه. دیلی صباح منبع این خبر بوده. همچنین در برنامه‌های بلند مدت برای رسیدن به ظرفیت کلی 200 میلیون نفر در سال در دست اجراست. ویکی‌پدیا منبع خبر. یکی دیگه از پیشرفت‌های مهم بهره برداری از سیستم عملیات 3 باند پروازی به اصطلاح تریپل رانوی اپریشنه که باعث شده فرودگاه بتونه ترافیک پروازی‌های ورودی و خروجی خودش رو بهتر مدیریت بکنه. از سایت رسمی استانبول ایرپورت همچنین وضعیت خدمات و تجربه مسافر مورد توجه قرار داره. با وجود زیبایی و پیشرفت زیرساخت‌ها بعضی کاربران درباره کندی در ارتباطات، امکانات جانبی و هماهنگی در مواقع معطلی پروازها گلایه کردند. منبع The Times of India فرودگاه استانبول در حال سپری کردن دوره‌ای از بزرگ شدن تبدیل شدن به یکی از قطب‌های مهم هوانوردی جهانه، اما چالش‌هایی هم داره که رفعشون برای تثبیت جایگاه فعلی ضروری به نظر میرسه. بزرگترین اتحاد جهانی خطوط هوایی استار آلیانس تو سال 1997 با هدف ایجاد شبکه یکپارچه و گسترده از پروازها شکل گرفت. این اتحاد اکنون با حضور بیش از 25 شرکت هواپیمایی معتبر از سراسر جهان مسافران رو به بیش از 1000 مقصد در نزدیک به 200 کشور متصل میکنه. مزیت اصلی استار آلیانس فراهم کردن تجربه روان و هماهنگ در سفرهای چند مسیرت از صدور بلیت مشترک گرفته تا انتقال راحت بار و دسترسی به سالن‌های ویژه فرودگاهی. این اتحاد همچنین برنامه‌های وفاداری شرکت‌های عضو رو یکپارچه کرده و امکان جمع‌آوری و استفاده از امتیازها رو در سطح جهانی به مسافران ارائه میده. استار آلیانس امروز نه تنها نماد همکاری در صنعت هوانوردی بلکه پلی مطمئن برای اتصال مردم، فرهنگ‌ها و اقتصادها در مقیاس جهانی به شمار میره. این بود ویدیو افگیکی امروز و اطلاعاتی که راجع به شرکت‌های هواپیمایی که باشون مواجه شدم و ازشون ویدیو گرفتم و بهتون نشون دادم. همینطور که دارید می‌بینید 2 تا هواپیما کنار همدیگه دارن روی باند فرودگاه استانبول فرود میان و در نهایت تو مسیر برگشتمون مثل همیشه شهر زیبای پرند رو از بالا گرفتم. من خیلی داخلش نشدم که ببینم این شهر چه ویژگی‌هایی داره و چه امکاناتی داره، ولی اینطور که از بالا به نظر میاد همیشه منظم و یک پارچه هستش. بهترین ها رو براتون آرزو
میکنم. خدا نگهدارتون.